و اما التي كانت تأكل لحم جسدها فإنها كانت تزین بدنها للناس. اما اون خانومی که بله اینجوری بود و رأیت، خانومی را دیدم که گوشت بدنش را خودش میخورد و آتش جهنم از پایین او را فرا گرفته بود. او خانومی بود که بدن خود را برای چیا؟ برای مردمان نامحرم زینت میداد. لباس اینجوری باشد، زیارات اینجوری بپوشم، بیرون برم که مردان نامحرم کفشای اینجوری باشه، پاچای اینجوری باشه، لباسینم اینجوری باشه، مردان نامحرم مرا ببینن. و اما التي بله و اما التي شدت يداها الى رجليها وصلت عليه الحيات و اما التي كانت تاكل لحم جسدها فانها كانت تزين بدنها للناس. اون خانومی که بله خدمت شما عرض کنم که گوشت بدن خود را میخورد، اون کسی بود که بدن خود را برای مردان نامحرم زینت میداد. و اما اون خانومی که امارها و اقارب بر او، گشتمها بر او مسلط شده بود، او کی بود؟ او کسی بود که فإنها كانت قذرة الوضوء قذرة الثياب. او کسی بود و كانت لا تغتسل من الجنابة والحیض. او کسی بود که در وضوء بسیار وضوعش کثیف بود، لباسش همیشه کثیف بود، بله از غسل جنابت نمی کرد و غسل حیض نمی کرد، ولا تتنظف و خودش را پاک نمی کرد، و كانت تستهین بالصلاة و نماز را سبک می شمرد. بله جناب شده، حیض شده، غسل نمی کنه، لباسش نجس شده، با لباس نجس میخواد نماز بخونه. بله اون خانومی بود که وضعش اینجوری بود. و اما العمیاء الصماء الخرصاء، اما اون خانومی که کور بود و کر بود و لال بود، بله فإنها كانت تلد من الزنا فيعلقه في عنق زوجها. این بود دوستان عزیز، خانومی را دیدم که کر بود، کور بود، در یک تابوتی از آتش جهنم بود که بله دماغ مغز سر او از سوراخ‌های بینیش بیرون می آمد. اون خانم چه کسی بود؟ اون خانم فرمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اون زنی بود که علیاذ بالله کار بد، فعل بد انجام میداد و حامله میشد و اولاد خود را به شوهر خود نسبت میداد. شوهرش خبر نداره که این کار بد میکنه، شوهرش فکر میکنه این اولاد مال خودشه، این اولاد مال کسی دیگری. این زن روش سیاه کرده، کار بد نموده. متوجه شدید؟ کار بد انجام میداد، اولاد را به شوهر خود نسبت میداد.